کاره یا تنبورین میزدم قبل اینکه پرودوس کنم. ای وای. اولین روزی که ما هم دیگر دیدیم سختیه. اولین باری که من یادمه که ژینا رو دیدم سر تمرین فیلمچز بود. در خونه باز بود و مثلا مشکات اینا هم قرار بود بعدش تمرین کنن با یه سریا دیگه اومدن و مثلا یه کامنتی هم دادی و یه حال اینطوری هم بودیم مثلا دیدیم و رفتیم. ولی دیگه هی مثلا توی اجراها و مثلا تمرینا و اینا پیش میومد ببینم. چرا موزیک برای من اینه که فقط موزیکه که حالمو خوب میکنه. رشته تحصیلیم چیز دیگه ای بوده، فضایی که توش بزرگ شدیم چیز دیگه ای رو به همون گفتن. موزیک اون تنها ری آف لایتی بود که حال منو خوب میکرد. برای همینه که انتخاب کردم موسیقی رو به هر چیز دیگه و با همه سختی هاش. من اتفاقا خیلی تو خانواده یعنی موزیکی بودم ولی نه که به فکر کنیم مثلا باخ گوش میدادیم و پیانو میزدن. این خانواده متال باز من متولد شدم. دو تا پسر خاله داشتم که مثلا من چون 3-4 سالم بود هی متال گوش میدادن و من بچه بودم مثلا میترسیدم اولشو. شروع کردم منم گوش کردن و حال داد یه جایی و اینطوریام که وای مثلا چه انرژی داره، چه حالی میده. دیگه به خودم اومدم دیدم مثلا در 10 سالگی دارم همش متال گوش میدم و انقدر بهم حال داد که احساس کردم خودم باید یه کاری بکنم. و 7 سالم بود کلاس عرفم که تموم شد گفتن ساز چی میخوای انتخاب کنی. اون موقع خواهرم گیتار الکتریک گرفته بود مثلا یه 2 ترم رفته بود. دیدم که خب منم مثلا گیتار الکتریک میخوام بزنم. و کوچولو بودم مثلا زورم نمیرسید سازو بلند کنم، مثلا معلمه میذاشت رو پام و من میزدم دیگه. خب ولی قاعدتا نتونستم ادامه بدم چون خیلی سخت بود. ولی دیگه همینطوری موزیک گوش میدم دوباره راهنمای دبیرستان رفتم کلاس گیتار و اینا تا اینکه و همیشه اینطوری بودم که دلم میخواد یه بندی داشته باشم و خیلی هم دلم میخواست مثلا بندی که همه دختر باشیم داشته باشم، چون نمیدونم احساس میکردم که خیلی مخصوصا تو ایران همه چرا بندا پسرن، نه که حالا مثلا اینطوری بودم که چرا مثلا نیست. و خیلی برام بامزه بود که مثلا یه درامر دختر پیدا کنم، یه بیسیست دختر پیدا کنم اینا. و اصلا یهو شد که ما یه آدمایی خوردیم به هم و مثلا یه بندی رو انداختیم. مشکات توی استریوتایپ سعی میکنه خیلی به موزیکی که داره میشنوه و موزیکی که استریوتایپ داره نزدیک باشه و نحوه، چون من موزیک استریوتایپ رو موزیک اعتراضی میدونم مخصوصا تو آلبوم آخر. انگار که اون خواننده داره فتوا میده. یعنی من میخوام یه چیز خیلی خنده‌داری بگم، اونم اینه که انگار داره یه سری اخباری رو میرسونه به آدما. تو اگر میخوای خبری رو برسونی به آدما، رجیستر اطلاعات رو سعی میکنی نزدیکترین در واقع آوازخوانی نشه. سعی میکنی که به اون صدایی که تو واقعا اگه بلند داد میزدی و به آدما میگفتی که آقا این کار رو بکنی، به اون نزدیکتر باشه. من لیدر گروهی نیستم که بخوام بگم که آقا مثلا توی ترکی داریم watch it و داره توش میگه که watch it all alive. اتفاقی داره میفته این که موزیک اولا که حالا از ژینا اینو بیشتر میشنوی که استاتیک بودن و موزیک علتش چیه. کلا ساوندی که استریوتایپ داره بیشتر برمیگرده به این که هم خشم هست، هم یه احساس غم هست. در این حال یعنی بیشتر داریم سعی میکنیم آدم‌ها رو آگاه کنیم، حداقل اطرافیانمون رو، با اون کسانی که به موزیک ما گوش میدن. رجیستر صدایی مشکات هم در استریوتایپ بیشتر برمیگرده به همین که نوع موزیک چیه، موزیک داره چی رو بیان میکنه، چون هر نوت هر ملودی داره یه چیزی رو بیان میکنه. پس از صدای من، از گلوی من اگه داره چیزی خارج میشه خوبه که همراه باشه، نه که تو یه چیزی رو بگی من یه چیز دیگه بگم. این تقسیم کاره واقعاً به نظرم چالنجینگ ترین بخش بند بودنمون بوده و شاید اصلا اصولا بند بودن. داینامیک با یه آدمی پیدا کنی موقع مثلا موزیک ساختن و موزیک زدن و تمرین کردن. یه بیتی من مثلا نوشتم، مشکات میاد یه لاین مثلا سینتی اضافه کنه یا یه وکالی روش بکنه. خب اون یه سلیقه‌ای داره، یهو ممکنه من یه سلیقه دیگه داشته باشم. این واقعا خیلی به نظرم مهمه و سالها طول میکشه شاید. یعنی برای من اینطوری بوده که تو بتونی اون بالانس رو
پیدا کنی، به نظر مثلا بدمیتت احترام بذاری، از یه ور مثلا یه چیزی فکر میکنی میتونه بهتر باشه بهش بگی، ناراحتی پیش نیاد، دلخوری پیش نیاد. خیلی واقعا به نظرم چیز سختیه. یه موقعی اینطوری بودیم که مثلا شروع می‌کردیم ساز زدن، جمع کردن تا یه ایده‌ای درآد و اون ایده رو هی روش کار می‌کردیم، ببینیم حالا اوکی الان اینو اینطوری کنیم بهتره، این لاینو اضافه کنیم، اینو حذف کنیم. این آلبوم آخرمون یعنی ایپی دومیه اینطوری بود که اسپیس‌های شخصیمون رو گرفتیم باهاش. یعنی من مثلا چیزایی که قراره من انجام بدم و خیلی حتی یه وقتی تنهایی روش وقت گذاشتم. بخشی که مشکات انجام میداد و خودش بیشتر تنهایی پرفکتش کردیم و به هم که رسیدیم دیگه به نظرمون میومد خیلی راحت‌تر داره چفت میشه. خیلی فریلنس بوده از آلبوم یک تا این آلبوم آخر و تازه تو آلبوم یک که ما چیدمان متفاوتی هم داشتیم. تو آلبوم یک عسل با ما بود. یه ذره اون حال جمینگه شاید توش بیشتره، ولی هر چقدر داریم میایم به سمت اتفاقات ریسنت و آلبوم کد میرسیم به این که همون چیزی که ژینا گفت، جدا جدا هر کدوم روی اون چیز نقاط قوتمون اومدیم سرمایه گذاری کردیم و به هم برسیم دیگه وقت همدیگه رو زیاد نگیریم که آقا اینجاش و اینجاش. و راجع به اینکه کدوم پارتو کی، بله پروداکشن اصلش با ژیناست و من سعی میکنم چون ملودی لاینا رو بیارم توی موزیک، مثلا سینت لاین، ملودی وکال و حالا نوشتن وکال و اینا. من فکر میکنم که چیزی که راجع به استریوتایپ جالبه اینه که ماها من و ژینا بک‌گراندهای موزیک متفاوتی داریم و حتی سلایق متفاوت خیلی. یعنی ممکنه یه جایی برسیم ژینا بگه که بابا این چیه، یا مثلا من میام سعی میکنه اینطوری نگه ولی میکنه بابا تو هیچ وقت اینجوری نمیگی. یعنی خیلی محترمانه میفهمی که قیافم یه ذره رفت تو هم مثلا اوه بعدش اومد. میدونی این تفاوت سلیقه اولش شاید برامون سخت بوده 100%. اینجوری که فلان چیزی که من دوست دارم تو دوست نداری یا فلان چیزی که تو دوست داری من دوست ندارم. به مرور زمان یاد گرفتیم که این تفاوت سلیقات اتفاقا جالبه. اگه ما همش اصلا جدای از موزیک تو روابط انسانی همش هم دیگر تایید کنیم که نمیشه. من فکر می‌کنم نقطه جالب و قوت استریوتایپ تو این تفاوت من و ژیناست. ولی اینطوری نیست که دیگه مثلا دیکتاتوری بگم ببین همینه که هست، مثلا لاین خودتو بده بذاریم روش. خیلی اتفاقا صرفا سعی میکنیم قبل اینکه به هم ارائه بدیم یه چیزی و برای مثلا چون موزیک جدید پارت خودمون رو تا یه حدی رفته باشیم جلو، یعنی خیلی در حد ایده نباشه. من که موزیک میخوام بسازم خیلی تاثیر میگیره از حالی که دارم، حالا روحی روانی، مودی که توشم، موزیکایی که اون موقع دارم بیشتر گوش میدم. و اتفاقی که افتاد از شروع این ایپیمون، اولین موزیکی که براش ساختیم فکر میکنم واچیتو کد بود. کد خیلی عاطفی و ناراحت و امیدوار و همه اینا با هم بود و این ساختار رو گرفت و یه طوری اون که این ساختار رو گرفت بقیه تو ادامه همین رفتن. پلنی نکرده بودیم که حالا مثلا بیتا باید اینطوری صدا بده، ولی اینطوری اتفاق افتاد و خوشحال بودیم. خب تو کشور خودت هستی، با هم زبونای خودت هستی، با آدمی هستی که تو رو قبول دارن به عنوان یک موزیسین، میرسی به یه جایی که هر بار مهاجرت میریزه اون آدمایی که اطرافتن و به تو انرژی خوبی میدن که من دارم کار درستی رو میکنم. این ریزشه باعث میشه که تو برسی به هر جایی و مخاطبینت در واقع کم میشن و این مخاطبین کم شدن تا اینکه دوباره بتونی حجم و مخاطب رو به دست بیاری زمانی میبره که خب واقعا میتونم بگم تجربه بسیار سختی بوده. اینکه تو هر جا میری و از اول دوباره همه چیز شروع میشه. یعنی حالا سوشال مدیا چیز خوبیه، یعنی روی رزومه داشتن چیز خوبیه که میگن که اینا این کارو کردن اون کارو کردن، ولی در نهایت تو با تغییر جغرافیایی داری یه دور خودت رو میکوبونی زمین دوباره میاری بالا. برای همینه که من فکر میکنم این تغییرات از جهاتی مثبته، چون ما همیشه میخواستیم خودمون رو با موزیکمون مقایسه بکنیم که آقا یه جایی برسیم که نه به خاطر اینکه حالا توی یک محیط بسته تری بزرگ شدیم یا محدودیت هایی داشتیم نگاه نکنن، یعنی اون حس این نباشه که من از کلمه‌ش هم بدم میاد آخه نتونستین فلان جا فلان کار کنم. ما خواستیم بریم توی دنیایی که ما مقایسه میشیم با آدمایی که born and raised بودن فلان نقطه دنیا که ما میدونیم هیستوری موسیقی قوی دارن یا مثلا
یه جایی هستن که هیچ وقت جبر جغرافیایی وجود نداشته. برای همینه که ما اصلا از این تغییر لوکیشن رو داریم که بیایم مقایسه شیم با آدم‌های دیگه دنیا، جدای از این که کجا به دنیا آمدیم و بزرگ شدیم. اینطوری نیست که مثلا به نظر من موندن آسان‌تر باشه، رفتن آسان‌تر باشه، کدوم سخت‌تر باشه. چون من خودم اینو شنیدم که خب شاید راه آسونه این بوده که مثلا ما بریم حالا یه کشور دیگه کار کنیم، ولی هم ایران موندن سختی‌های خودشو داره که همه خب خیلیاشو میدونیم، هم مهاجرت کردنه، تو همه چی رو از صفر باید شروع کنی، خودتو گم میکنی تا توی جامعه جا بیفتی، تا کانکشناتو پیدا کنی، تا بخوای خودتو ثابت کنی. انگار واقعا باید از صفر شروع کنی. مسائل مالی خیلی سخته. مثلا ایران خب ما خیلی دوست و اینا زیاد داشتیم بتونیم استودیوشون تمرین کنیم، ضبط کنیم، خیلی مثلا بالاخره هوای همو داشتیم تو کامیونیتی و اینا. اینجا میدونی دیگه هزینه یا مثلا ضبط و اینا چقدر، میکس مستر، همه چی. حالا اینا به کنار، ما همیشه یه جوری زیر ذره‌بین گذاشته می‌شدیم چون دختر بودیم و تو ایران بودیم. هم تو فینچز از همون موقع ما دغدغه‌مون این بود که آقا ما موزیسینیم و می‌خوایم موزیک تولید کنیم، حالا چه فرقی داره اصلا کجاییم و چه جنسیتی داریم. و تو استریوتایپ هم اینطوری بودیم که اصلا نمی‌خوایم تمرکز این باشه. ژورنالیستا میان مثلا باهات صحبت می‌کنن، خیلی براشون جالبه که آره مثلا شما دختر ایرانی بودین و ما اینطوری بودیم که خب مثلا این چرا فاکتوره. اصلا ما درسته که یه سری شرایط فرق داره برای یه سری آدم‌ها تو یه سری کشورها، ولی ما همیشه می‌خواستیم موزیک بزنیم. چیزی که الان تو چالشیم باش اینه که موزیک رو باید کیفیتش رو ببریم بالا دیگه. یه ذره شاید این حاشیه‌ها مثلا بتونه برامون جدا باشه، دغدغه هامون فقط بشه دغدغه موزیک دیگه. دغدغه این که وای الان این استرابه، این ترسه، فشار خیلی زیاد که یه وقتایی فشار خلاقیت تو دیگه میگیره. واقعا تو انقدر تحت فشاری که مثلا اینطوری که مثلا بابا چرا دارم موزیک کار میکنم. ولی وقتی که تصمیم گرفتیم خب موزیک رو میخوایم حرفه‌ای ادامه بدیم، گفتیم شاید انتخاب بهتر، مناسبتر این باشه که خودمون رو توی شرایطی قرار بذاریم که بتونیم تمرکز اصلیمون روی موزیک باشه. چرا انگلیسی؟ چرا این ژانر از موزیک؟ بسیار کاری که ما داریم میکنیم متفاوته، نه تنها در ایران، در دنیا مخاطب خاصی داره. به خاطر اینه که ما خودمونم هیچ وقت اگه پلیلیستامون رو نگاه بکنی، حالا درسته بک‌گراند هر کی آرژینو داره میگه که متالیکا، یا مثلا من ممکنه بیام که آره من خودم پاپ خیلی دوست دارم گوش بدم، ولی اینکه حالا گوش اون از چی پر شده و میخوایم استریوتایپ چجوری صدا بده در دنیای پر از رقابت امروز، به کلام ساده ترش ما میتونیم برای اینکه مخاطب بیشتری رو جذب کنیم بریم سراغ چیزی که با سلیقه عموم مردم یکم نزدیک‌تره، ولی نمیخوایم هویتمون و هویت استریوتایپ رو تغییر بدیم. من فکر میکنم که اون که دردسر رو انتخاب کردیم که حالا تغییر مکان بدیم، بریم جاهای در دنیا باشیم که ما رو با موسیقیمون بسنجن، ما رو بسنجن با اینکه آقا ساوندتون داره چطوری صدا میده، جدای از اینکه ملیتم چیه، جدای از اینکه کجا به دنیا اومدم، سلیقه موسیقیم این بوده و دوست دارم یه همچین کاری بکنم. حالا به صورت اینو از اونجا برداشتم، اونو از اونجا برداشتم، در نهایت برسم به اینجایی که یه کاری رو تولید بکنم که علاقه قلبیمه، نه اینکه حالا چی به من گفتن، به من چی یاد دادن و برای اینکه حالا مخاطب بیشتر بگیرم چه کنم. مهاجرت اولمون هدفمون و علاقمون این بود که شروع کنیم دنبال فستیوال گشتن و بتونیم اجرا بذاریم، چون تجربه اجرا به اون شکل تو ایران نداشتیم دیگه. هر اجرایی به نظرم آدم میره یه چیزایی رو متوجه میشه، خودتو باید یه ذره بکشی بالاتر، ساوندتو میشنوی، آدینس رو میبینی. تلاشی که داریم میکنیم اینه که تا میتونیم تو اجرا و مخصوصا فستیوال بزنیم. الان برلین و هامبورگ دو تا فستیوال قراره شرکت کنیم آخر تابستون که خوشحالیم خیلی. ریسنت ترین اجرایی که رفتم و واقعا ترک خوردم و خیلی احساس کردم جای تو خالیه. اصلا نمیدونم ژانر چی بود. سمفونیک متال بود و در سالن فیلارمونی پاریس بود و من یهو اینطور شدم که یا خداوندگار دو عالم، من نمیرم. یهو یه اسکرینی افتاد پایین. ببین من مثلا ژینا میدونه که من مثلا کنسرت رفتم واقعا برام انرژی بره، اینجوری هم که کنسرت خودم هم به زور میرم. کلا بر تماشای چیزی رفتن خیلی بده ها، یعنی دارم به شکل مثبتی نمیگم ولی میگن که همه چیزو بگو، منم دارم همه چیزو میگم. نمیتونم اصلا بشینم یه جا، مثلا سینما هم نمیتونم برم.
واقعا اذیتم بشم یه جایی یه کاری مدام مثلا میگن 1 ساعت بشین اینجا رو نکن، من ممکنه که رعشه بگیرم. من سعی میکنم پرسونای مشکات تو استریوتایپ رو با مشکاتی که خودم جداگونه دارم سولو پروژه کار میکنم، این 2 تا پرسونای متفاوتن، برای همینه که تاکید میکنم روی مشکات در استریوتایپ، به خاطر اینکه جنس صدایی که داره استفاده میشه اون تو کاملا همراه با موسیقی استریوتایپ، ولی مشکاتی که خارج از استریوتایپه آره تو ممکنه چیزای دیگه بشنوی، بنا به هر موزیکی هم یه جا ملودیش بیشتره یه جاش کمتره، میتونی بگی داره خوانندگی میکنه، یه جاش داره مثلا تو استریوتایپ من فکر می‌کنم بیشتر اتفاقی که داره میفته من دارم حرف میزنم با مخاطب تا اینکه بخوام آوازی بخونم. میتونم بگم کاراکتر مورد علاقمه، اگه بگی که چی باعث میشه که بری اون سمتی، جدا از اینکه ساوند استریوتایپ چیه علاقه قلبی هم هست به اون آدمه توی استریوتایپ. ببین من و ژینا خیلی صحبت کردیم راجع به اینکه در آلبوم آینده یا ایپی آینده رو می‌خوایم به کدوم سمت ببریم. بیشتر می‌خوایم با نگه داشتن هویت استریوتایپ ولی ملودی ها در آلبوم آینده بیشتر شه، جدای از اون برنامه‌ای که می‌تونیم داشته باشیم. فکر می‌کنم بیشتر روی جنس کار کردن. الان ما خیلی همدیگه رو پیدا کردیم که چون تا در ابتدای هر نوع شکل روابط انسانی اینه که حالا چی کار کنیم که این کارا رو بتونیم بهتر پیش ببریم. و من فکر میکنم توی آلبوم بعدی بیشتر میخوایم بریم سراغ این که ملودی هامون بیشتر باشه با حفظ هویت استریوتایپ. بفرمایید. خواهش میکنم. نه اصلا امکان نداره باشه. خواهش میکنم. مرسی خیلی خوشحال شدیم.